به یه ویدیوی آموزشی دیگه خوش اومدین. تو این ویدیو میخوام به شما روش مورد علاقه خودمو برای سیاه‌سفید کردن عکس‌ها آموزش بدم. پس همراه من باشید. اول از همه میریم و روش‌های مختلف سیاه‌سفید کردن عکس رو با همدیگه بررسی میکنیم. من اینجا یک چرخه رنگ رو کنار عکسم براتون میذارم تا تفاوت بین این روش‌ها رو با همدیگه بررسی کنیم. اولین روش گری اسکله. گری اسکل یعنی اینکه بیایم مود عکسمون رو تغییر بدیم به گری اسکل از مود RGB. پس ما میتونیم از قسمت ایمیج، مود و گری اسکل این کار رو انجام بدیم. همونطور که میبینید تو این روش ما روشنایی رنگامون رو از دست نمیدیم و همه رنگ هامون به یک اندازه به خاکستری تبدیل نمیشن. یعنی رنگی که مثل رنگ زرد که روشنایی بیشتری داره روشنایی خودش رو حفظ میکنه و یه رنگی مثل رنگ آبی که روشنایی کمتری داره تیره تر خودش رو نشون میده. تو روش بعدی ما میتونیم بیایم از هیو سچوریشن استفاده کنیم و با ادجاستمنت هیو سچوریشن ما سچوریشن خودمون رو پایین بیاریم. همونطور که میبینید تو این روش ما سچوریشن یا غلظت رنگ خودمون رو از عکسمون گرفتیم و روشنایی‌های رنگ‌های مختلف باقی میمونن، ولی اون کانتراستی که ما توی گری اسکیل داشتیم و تو اینجا نداریم. گزینه بعدی که در اختیار داریم گزینه ادجاستمنت بلاک اند وایت. ادجاستمنتش رو انتخاب میکنیم. توی ادجاستمنت بلاک اند وایت ما در قسمت پروپرتیز قدرت کنترل لایتنس یا نور رنگ‌های خودمون رو داریم. اگر قسمت پروپرتیز برای شما باز نشده، با رفتن به ویندو و با زدن تیک کنار پروپرتیز ما میتونیم این قسمت پروپرتیز و این پنل پروپرتیز رو برای خودمون باز کنیم. همونطور که میبینید تو این قسمت ما گزینه‌های مختلفی داریم که به ما اجازه میده هر رنگ خودمون رو به صورت جداگانه لایتنس یا نورش رو کم و زیاد کنیم. نگاه کنید الان تو قسمت قرمز، تو قسمت زرد، این کنترل فقط روی نور رنگ‌های توی عکسمونه و روی غلظت رنگ‌ها ما نمیتونیم تأثیری بذاریم. اینجا یه گزینه اتو داره که موقعی که باز کردید این گزینه رو بزنید میاد نسبت به عکس خودتون به صورت اتوماتیک این تنظیمات رو براتون انجام میده. خب من امروز با این ادجاستمنت ها کاری ندارم. من روش مورد علاقه خودم رو به شما معرفی میکنم و اونم استفاده از چند استپ یا قدم و چند ادجاستمنت همراه با همه. من این لایه ها رو پاک میکنم تا بریم روی روش خودمون. اول از همه برای داشتن یک عکس سیاه‌سفید ما باید رنگ‌های خودمون رو حذف کنیم. درسته؟ ما میایم برای این کار از ادجاستمنت گرادینت مپ استفاده میکنیم. ادجاستمنت گرادینت مپ رو وقتی اعمال میکنید تو قسمت پروپرتیز یا تنظیماتش ما یه سری تنظیماتی داریم که با همدیگه اینا رو بررسی میکنیم. اولین گزینه‌ای که به چشممون میخوره رنگیه که این بالا ما داریم، یک گرادینت بین دو رنگو داریم. این طیف سیاه تا سفید به ما داره نشون میده که قسمت‌هایی از عکس ما نسبت به نوری که دارن این قسمت چه رنگی رو ما بهش میتونیم اعمال کنیم. یعنی همونطور که ببینید اگه من برم تو قسمت یعنی این قسمت و بزنم میبینید که میاد از قسمت سیاهی عکس من شروع میکنه این رنگ رو اعمال میکنه تا قسمت روشنایی های عکس من که میاد از رنگ آبی داره استفاده میکنه.
من تو قسمت بیسیک میرم و بلاک اند وایت رو انتخاب میکنم، از سیاهی به سفیدی، همونطوری که عکس ما از سیاهی تا سفیدیاش تا روشناییاش میخوایم تمام رنگاش از بین بره و طیف خاکستری خودمون رو داشته باشیم. این گزینه رو انتخاب میکنیم و اوکی رو میزنیم. فعلا دیگه با اون کاری نداریم و میرسیم به قسمت بعدی که میشه انتخاب متد مورد نظرمون. اگر از نسخه های قدیمی فتوشاپ استفاده میکنید، این متد معمولا روی کلاسیکه. همونطور که میبینید متد کلاسیک کانتراست کمتری رو روی عکس ما اعمال میکنه و اگر من این متد رو روی گزینه اول که بذارم، کانتراست خیلی بالایی به عکسم میده. این بسته به کار خودتون و عکس انتخابی خودتون میتونه تغییر کنه. این به سلیقه خود اون شخصیه که میخواد عکس خودش رو سیاه‌سفید کنه. پس من از کانتراست کلاسیک خودش استفاده میکنم، از متد کلاسیک با کانتراست کمتر. بعد از این قدم ما یک قدم دیگه برمیداریم واسه کنترل روی رنگ عکسمون. نگاه کنید، هر عکسی که قرار سیاه‌سفید بشه اینطوری نیست که بگیم رنگش رو برداریم و عکس سیاه‌سفید شده. این فکر درستی نیست. ما با قدرت اون رنگ که میایم عکس خودمون رو سیاه‌سفید میکنیم، با قدرت انتخاب رنگ خودمون. پس تو قدم بعدی میام و از adjustment hue saturation استفاده میکنم. این adjustment hue saturation رو زیر adjustment gradient map میذارم و با کلیک روی این قسمت و تنظیماتش میتونم بیام و رنگ‌های مختلف توی عکس خودم رو انتخاب کنم. حالا چطور این کار رو انجام میدیم؟ میایم این قسمت روی این دست کلیک میکنیم، میایم و اون قسمتی از رنگ عکسمون رو که میخوایم غلظت رنگشو یا لایتنس اون رنگ رو کم و زیاد کنیم یا حتی میخوایم اون رنگ رو عوضش کنیم به یک رنگ دیگه، انتخاب میکنیم. رنگ پس زمینه خودم کلیک میکنم، همونطوری که میبینید اومده ساین رو انتخاب کرده، آبی فیروزه‌ای، که پس زمینه عکس اصلیمون بوده همونطور که میبینید. خب من الان با اضافه کردن غلظتش یا کم کردن غلظتش، اگه ببینید میتونم توی مقدار سیاه تر شدن یا سفید تر شدن اون رنگ خودم تأثیر بذارم. پس با این adjustment زیر adjustment gradient map خودتون میتونید کنترل بیشتری روی رنگ‌های مختلف توی عکستون داشته باشید. همونطور که میبینید میتونم حتی بیام با تغییر رنگش برم توی یک طیف دیگه رنگی و اون رنگو کلاً سیاه‌سفید به من نشون بده. برای چی؟ برای اینکه ما توی گرادینت مپ خودمون اون رنگ مورد نظر ما توی این عکس کلاً سیاه شده و همینطور با کمک لایتنس من میتونم حتی نور رنگ مورد نظر خودمون رو کم و زیاد کنم. میبینید؟ پس برای داشتن یک کانتراست معقول و به سلیقه خودتون میتونید بیایید از این روش استفاده کنید. این روش تو قسمت هیو سچوریشن بود. ما میتونیم بیایم از ادجاستمنت های دیگه ای هم استفاده کنیم. ادجاستمنت بعدی که من توصیه میکنم، میتونید بیایید از سلکتیو کالر استفاده کنید. سلکتیو کالر رو وقتی بزنید، باز تو قسمت پروپرتیزش یک سری تغییراتی توی رنگ‌های مختلف عکسمون میتونیم بدیم. من میام تو قسمت رد و با تغییر ساین یا فیروزه‌ای توی قرمز خودم، یعنی نگاه کنید من میام رنگ قرمز رو یه کمی بهش ساین میدم یا ساینش رو کم میکنم و این باعث میشه که من بتونم کنترل داشته باشم روی سیاه‌سفید کردن عکسم. همونطوری که میبینید، بسته به سلیقه خودتون میتونید با تغییرات این گزینه ها
به نتیجه مطلوب خودتون برسید. گزینه بعدی که من بهتون پیشنهاد میکنم استفاده از adjustment color balance. همونطور که میبینید توی کالر بالانس 3 تا تون مختلف و تون شادو یا تون سایه ها، تون میتونز یا تون های میانی و تون هایلایت یا روشنایی های عکسمون رو میتونیم تغییر بدیم. من توی میتون خودم میام بهش رنگ قرمز میدم. همونطوری که میبینید میتونم به راحتی تأثیرات خیلی مؤثری روی عکس خودم بذارم. فقط حواستون باشه که این گزینه ها رو خیلی زیاد جابجا نکنید چون باعث نویز افتادن توی عکستون میشه. البته اونم به کیفیت عکس خودتون بستگی داره، ولی حواستون رو جمع کنید. توی هایلایت های خودم هایلایت های بیشتری داشته باشم، میتونم هایلایت ها رو روشن‌تر کنم و همینطور توی سایه های عکس خودمون میتونیم تأثیرات مؤثری رو بذاریم. خب من الان با این تغییراتی که دادم این گزینه‌ها رو پاک میکنم. ببینید که نگاه کنید همین هیو سچوریشنی که ما انتخاب کردیم کلا رنگ عکسمون رو تغییر داده بود، ولی توی سیاه‌سفید ما به نتیجه خودمون رسیده بودیم، همونطوری که میتونید ببینید. پس با این ادجاستمنت های مختلف زیر ادجاستمنت گرادینت مپ خودمون میتونیم تأثیرات مؤثری روی گزینه های مختلفی که در اختیار ما قرار میگیره بذاریم و عکسمون رو نسبت به سلیقه خودمون کاملا شخصی سازی کنیم. یک رنگ سیاه‌سفید شخصی سازی شده مخصوص خودمون. با این تکنیک ما میتونیم کنترل بیشتری روی تغییرات سیاه‌سفید کردن عکس خودمون داشته باشیم. پس هر چقدر میخواید کنترلتون بالاتر بره بهتره که بیاید از این روش استفاده کنید. اگر از این آموزش خوشتون اومد حتما آموزش رو لایک کنید تا بیشتر دیده بشه و افراد بیشتری دسترسی پیدا کنن به این آموزش ها و یادتون نره که کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای آموزشی بعدی ما رو از دست ندیم. ما در ادامه این سری آموزش ها میریم و تکنیک های مختلف درست کردن عکس های سیاه‌سفید با روش های مختلف و مثلا یک عکس سیاه‌سفید با کانتراست بالا یا یک عکس سیاه‌سفید دراماتیک لوک یا دراماتیک کردن یک عکس با کمک سیاه‌سفید کردن اون عکس. ما این آموزش ها رو در ادامه در این کانال میذاریم تا بیشتر با دنیای سیاه‌سفید کردن عکس ها توی فتوشاپ آشنا بشیم. تا دیدار دیگه، بدرود.